سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. خیلی ممنونیم که همیشه از ما حمایت میکنید. ما امروز اومدیم به جنوب غرب تهران به محله هفت چنار که یکی از محله‌های قدیمی و اصیل تهرانه و میخوایم تو این ویدیو حال هوای محله هفت چنار و محله بریانک رو ببینیم. میدونم که اگه بچه این محل باشین کلی کیف میکنید از دیدن این ویدیو. اگر هم نباشید میتونید با این محله قدیمی و اصیل تهران آشنا بشید. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو هم همراه ما باشید. یکی از مکانهای دیدنی تهران موزه حیات وحش هفت چناره که دقیقاً تو همین منطقه است. همین در واقع ساختمون و موزه‌ای که دارید میبینید میتونه قشنگ شما رو یکی دو ساعت سرگرم کنه و اطلاعات خیلی خوبی هم راجع به حیات وحش، مخصوصاً حیات وحش ایران بهتون بده. اگه بتونیم حتما در یک فرصت جداگانه‌ای میایم و یه ویدیو کامل از این موزه میگیریم و توی کانال منتشر میکنیم که شما هم ببینید. یکی از معروفترین رستوران ها یا بهتره بگم فلافل فروشی های تهران همین رستورانی که دارید میبینید، فلافل لبنانی هفت چنار که خیلی خوشمزه است و ببینید دیگه ساعت 7 شب الان ولی داخلش 10-20 نفر صف وایسادن. بهتون پیشنهاد میکنم اگه ما این توی منطقه و فلافل دوست دارید میتونید یه امتحانی کنید که به نظر من مزهش خیلی عالیه. اینجا هم پارک هفت چناره، یه پارک قدیمی توی تهران. کلاً محله هفت چنار بریانک یکی از محله‌های پرتراکم و پرجمعیت تهرانه. این پارک هم یه پارک محلیه و خیلی از اهالی این منطقه برای ورزش و وقت گذرونی و اینکه یه هوای تازه کنن میان تو این پارک و استفاده میکنن. حالا بریم یه کوچولو محیط پارک هم بهتون نشون بدیم.
این میدونی که بهش رسیدیم میدون بریانکه و دقیقاً از اینجا هم محله بریانک شروع میشه. یکی از محله‌های قدیمی تهرانه. اگر خاطری از این محله دارید، بچه این محله هستید، تو قسمت کامنت برامون بنویسید. اگر میدونم خیلی هاتون که این ویدیو رو میبینید شاید سال هاست که ایران نیستید و میتونه براتون تجدید خاطره بشه. بریم داخل خود بلوار بریانک و کوچه بس کوچه های قدیمی محله بریانک رو ببینیم که با حال و هوای تهران قدیم هم آشنا بشیم.
همونطور که خودتون دارید میبینید خیلی از خونه‌های منطقه رو ساخت و ساز کردن و نوسازی کردن و آپارتمان‌های نوساز ساختن، اما خب یه سری از خونه‌ها هم هنوز بافت قدیمی خودشون رو حفظ کردن. مثلا این خونه رو ببینید شما، همون بافت قدیمیشو داره و من فکر میکنم اگه اشتباه نکنم باید 50 سال یا حتی 70 سال این خونه سنش باشه، از اون خونه‌های قدیمی این منطقه است. یه حسنی که این منطقه داره یا کلا جنوب تهران داره که این منطقه هم شاملش میشه، این هستش که قیمت میوه ها و یک سری از اجناس خیلی مناسب‌تر از جاهای دیگه تهران، مخصوصا مناطق شمالی تهرانه و اینکه خیلی برای خرید کردن واقعا از جاهای مختلف تهران میان مثلا به این منطقه. الان قیمت میوه ها رو اینجا ببینیم بد نیستش. ببینید گوجه فرنگی کیلویی 14,900 15,000 تومان، خیار 24,000 تومان، گیلاس 140,000 تومان، شلیل و آلو کیلویی 85,000 تومان که به نظر من بخوام مقایسه کنم نسبت به محله‌های شمالی تهران حتی نصفه، حتی یک سومه یک سری از قیمت میوه ها.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که همیشه ما حمایت میکنید. امیدوارم که دیدن این ویدیوی متفاوت لذت برده باشید. حتما نظرتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بدید که خیلی استفاده میکنیم از نظراتتون. امیدواریم که هر جا هم که هستید سلامت و شاد باشید. تا ویدیوی بعدی از تهران و ایران زیبا، خداحافظ.